دل من که خیلی وقت به اسم تو شده. فقط باید قانونی همسرم بشی. عامر، من اصلا احساس خوبی ندارم. الان اگه همسرت بیاد چی؟ ای بابا نگران نباش. اگه بیادم چی میخواد بگه دختر؟ راست گفتی. اگه تو یه زن دیگه ای رو تو خونه من، تو تخت من بیاری، پس من چی؟ این یعنی اون معشوقته، تو که بیرون خونه باش لاس میزدی، الان چرا آوردیش داخل خونه؟ حالا که فهمیدی پس اینم بشنو. من و الینا میخوایم ازدواج کنیم. نه، تو داری شوخی میکنی مگه نه؟ نه، تو از خونم برو بیرون، از خونه من برو بیرون. این جایی نمیره. در زمین اینجا خونه ای تو نیست. از خونه کیه؟ از منه. پس من چی؟ من همه چی رو ول کردم و به خاطر تو اومدم اینجا و امروز تو من از خونه خودم بیرون میکنی؟ سونیا، من نمیخوام ولت کنم، ولی اگه تو میخوای بری من مانعت نمیشم. تصمیم دست خودته. بریم الینا. تو نمیتونی، به من گوش کن، تو دیوونه شدی. و من از تو بچه میخوام که تو نمیتونی بهم بدی. اگه خدا تو تقدیرم مادر شدن رو ننوشته، پس من چطور میتونم خوشحالت کنم؟ آره، پس از منم توقع نداشته باش خوشحالت کنم که نمیتونم کنم. حالا که فهمیدی پس اینم بشنو. من و الینا میخوایم ازدواج کنیم. من ازت خوشم میاد. تو خوب میدونی که من ازدواج کردم. تو چطور تونستی به همچین چیزی فکر کنی؟ من خیلی فکر کردم که این حرفو بهت نزنم، اما حالا که گفتم لطفاً منو اشتباه درک نکن. من اینجا اومدم واسه کار. بهتر همینه که در اون مورد حرف بزنیم. به جز کار نمیخوام حرفی بشنوم و نه راجبش حرف بزنم. من عامر رو خیلی وقته که میشناسم. اونو چند بار با دخترها دیدم. واسه این بهت نگفتم که فکر نکنی من دارم زیرا به اونو میزنم که خودمو پیشت خوب جلوه بدم. من حق ندارم همچین حرفیو بزنم، ولی اگه به من باشه نمیذارم حتی یه لحظه با اون بمونی. چرا انقدر با هم همدردی میکنی؟ همدردی نیست، عشقه. من عاشقتم. با وجود اینکه میدونی من نمیتونم مادر بشم. اون چیزی که تو اختیار آدمی نیست پس نباید به خاطر اون ناراحت و ناامید باشه و نه بخواد از پیوندهاش صرف نظر کنه. گفتنش آسونه، نشه که با تغییر شرایط تو هم عوض بشی. من قبول دارم که مثل عامر آدم پولداری نیستم، اما میخوام همه خوشیای دنیا رو یک جا بهت بدم و قول میدم اینجوری هم میشه. بازم فکر کن. تو باید فکر کنی. من تصمیممو گرفتم. جواب تو الان سرنوشت ما رو عوض میکنه. سونیا؟ مجید؟ بله آقا.
بله آقا جان. سونیا کجاست؟ خانم جان از اینجا رفتن آقا. رفته؟ کجا؟ نمیدونم آقا. همه وسایلشون رو جمع کردن و از اینجا رفتن. ایشون براتون یه پاکت هم جا گذاشتن. اینه آقا. باشه میتونی بری. چشم آقا. باشه هر جور خودت راحتی.